پسر همه ی کارا رو من انجام میدم. جلیل یه چیزایی هم مسئولیت توه دیگه. برو تیم تدارکاتو ببین. چراغا رو چک کن، چه میدونم. رسول بیا کارت دارم. چی شده؟ بیا کارت دارم دیگه، همش باید یه چیزی بگی. بیاین اینجا. این چیزا اینا چیه؟ این همه چراغ. تو که برای خونه یه شمع هم نمیخریدی. من دیوونه نیستم که الکی این همه چراغ نصب کنم. باباش گفته تدارکات خوب بگیر، بعد فیلم بگیر و بفرست. واسه نشون دادن به اون این کارا رو دارم میکنم. حتی میخواستم بهت بگم سرویس طلا رو بدی بندازه. برای همیشه که نمیگم، بعدم میتونی پسش بگیری. فقط برای نشون دادن به باباش میگم. چه استقبال بی‌نظیری از من کردین، سورپرایز شدم. اینجا چه خبره؟ مامان، رومی، بیاین ببینید کی اومده. بیا اینجا، بیا. چطوری؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.